هانا، باز کجا رفته بودی؟ هر وقت میبینم تو داری از بیرون میای. بهتر نیست یه ذرم تو خونه بشینی؟ برای شهزادم وقت بذار. تو اصلا تو خونه بند نمیشی دختر. مامان زنگ زده بود، حالش اصلا خوب نبود. تو فکر نمی کنی که شهزادم خیلی مریضه؟ از صبح تا حالا 2 بار دکتر اومده، داره تو تب میسوزه، ولی تو عین خیالت نیست. از گشت و گذار و بیرون رفتن دست بر نمیداری نه؟ خواهشم بس کن آبجی فرو. با وجود شما اینجا من دیگه کیم؟ وقتی شما به این خونه اومدین هیچکی به من نیاز نداره، مخصوصا شهزاد. الکی با این دختر دهن به دهن شدم. اصلا نباید باش حرف میزدم. هنوز زنگ میزنه؟ الو؟ سلام علیکم. شما زنگ زدین؟ چیزی میخواستی؟ من چی میتونم از شما بخوام؟ پس چی؟ راستش خریدای عروسی رو شروع کردیم. گفتم ازتون بپرسم رنگ مورد علاقتون چیه؟ شما؟ آره من. راستش سلیقه من خیلی خوبه و داداش سیم بهم خیلی اعتماد داره. خوبه. شما از چیزی ناراحت شدین؟ نه چیز خاصی نیست. من فکر کردم از این که من خریدا رو انجام میدم خوشتون نیامد. شما اشتباه فکر میکنین. گرچه وسایل به سلیقه خانواده پسره، پس من مشکلی ندارم. که اینطور؟ الان فهمیدم منظورتون چیه. شما میخواین خودتون با داداش سیم برین خرید، من بهشون میگم. نه اینجوری فکر کرده بودم و نه همچین خواسته ای داشتم. و اگرم چیزی باشه خودم به اسیم میگم، نیازی نیست شما بهش بگید. الو؟ الینا اصلا صداتون نمیاد. مامانم داره زنگ میزنه، صداتون رو نمیشنوم. بعداً باهاتون صحبت میکنم. دختر دیوونه است. تو دنیا آدم نبود که اسیم به این گفته خریدار انجام بده. خیلی دختر نچسبیه، نمیخواد منو دخالت بده. یه وسایل زشتی برات بگیرم که بفهمی چی به چیه. احمد.